سلام. امروز میخوایم به دیدن کلیسای بیت اللحم در اصفهان بریم. این کلیسا در خیابان نظر میانی اصفهان و نزدیک میدون جلفا واقع شده و در کنار کلیسای وانک، یکی از دو کلیسای شهر اصفهان هست که بازدید عمومی داره. این کلیسا مربوط به دوره صفویه و در سال 1628 میلادی بنا شده. در سال 2016 در مقاله‌ای در روزنامه دیلی تلگراف این کلیسا در بین 23 کلیسای زیبای جهان قرار داده شده. این کلیسا توسط شخصی به نام خواجه پطرس ولیجانیان، بازرگان معروف دوره صفوی بنا شده و قبر اون به همراه پسر و نوه‌اش در حیاط کلیسا قرار داره. همونطور که در تصویر می‌بینید قبر وسطی مربوط به بانی کلیسا خواجه پطرس ولیجانیانه، قبر سمت راستی و شماره 3 فرزند اون و قبر سمت چپ و شماره 1 نوه خواجه پطرس ولیجانیانه. این کلیسا از نظر نقاشی‌های داخلی و نمای خارجی با شکوه‌ترین کلیسای اصفهانه و بزرگترین گنبد رو در بین کلیساهای اصفهان داره. در سردر کلیسا کتیبه‌ای با خط ارمنی نوشته شده. تاریخ بنا در اون سال 1653 میلادی ذکر شده. در این کتیبه به تعمیر اساسی کلیسا در سال 1898 میلادی در زمان مظفرالدین شاه اشاره شده. پلان کلیسا از نوع تالارهای گنبددار مستطیل شکله که در جهت شرقی غربی قرار گرفته و گنبد اون دو جداره است که 25 متر ارتفاع داره و قطر اون 11 متره. بیرون گنبد هیچ تزیینی نداره و گنبد با 4 قوس به 4 ستون بزرگ متصل به دیوارهای شمالی و جنوبی تکیه کرده. در قسمت غربی کلیسا و در قسمت ورودی اصلی ایوانی 2 طبقه قرار داره و در بالای اون ناقوسخانه کلیسا واقع شده. مصالح به کار رفته در ساختمان کلیسا شامل خشت و آجر میشه. دیوارهای داخلی کلیسا با گچ پوشونده شده و روی تمامی اونها نقاشی‌های با موضوعاتی برگرفته از کتاب مقدس نقش بسته. در اینجا تصویر بانی کلیسا خواجه پطرس ولیجانیان دیده میشه.
گنبد کلیسا با طلاکاری و کتیبه‌های تزیین شده. ساق گنبد 8 پنجره داره و در فاصله هر دو پنجره نقاشی‌هایی وجود داره.